دوستان عزیز، همینان عزیز من، امروز در این روز پنجشنبه نهم اردیبهشت سال 2573 ایرانی مطابق با 19 ماه می سال 2014 برنامه‌ای که برای شما اجرا میکنم، برنامه‌ای که از ته قلبم و با تمام وجودم برای شما اجرا میکنم، چون دلم به درد اومده از مسائلی که تا به حال در این چند روزه شنیدم و بسیار من رو ناراحت کرد. امروز من صحبتم رو در رابطه با هنرمندان ایرانی انجام خواهم داد. خبری رو شنیدم که خیلی دلم رو به درد آورد و در رابطه با آقای اصغر فرهادی بود. اصغر فرهادی هنرمند ایرانی که میدونید چند سال قبل، 2 سال قبل برای فیلمی که ساخته بود جایزه اسکار رو گرفت و اولین کارگردان ایرانی بود که موفق شد این جایزه رو دریافت کنه. جدایی سیمین نادر و بس فیلم جالبی هم بود، درباره مشکلاتی که در جامعه ایران وجود داره، مشکلات خانوادگی، و فیلمی بود که مورد توجه جهان قرار گرفت و ایشون به عنوان اولین کارگردان ایرانی جایزه اسکار رو گرفت. خبری که من رو خیلی به شدت ناراحت کرد و تصمیم گرفتم امروز موضوع برنامه رو عوض کنم و در این باره صحبت کنم، اینه که در خبرها آمد که آقای اصغر فرهادی در مصاحبه‌ای که به تازگی انجام دادن اعلام کردن که فیلم جدیدشون در رابطه با تاریخ ایران خواهد بود. خب این جمله خیلی جمله جالب و خوبیه، در باره تاریخ ایران، اون تاریخی که در کتاب‌های درسی ایران اثری دیگه از اون نیست، حتما خواهید گفت کوروش و داریوش، دوران پیش از اسلام، افتخارات تاریخ ایران، هیچ نشانی دیگه از اونها امروز در کتاب‌های درسی جوانان ایران نیست. پیش خودم گفتم این جمله رو که در آغاز خوندم، گفتم شاید اصغر فرهادی میخواد با یک فیلمش، با یک فیلم به این نکته از مشکلاتی که امروز به خصوص دانش آموزان ایرانی با مواجه هستن بپردازه و خدمتی بکنه به فرهنگ ایران. ولی متاسفانه خبر ادامه داشت، خبر در اینجا پایان نیافت. ایشون اعلام کردن که میخواهند فیلمی در رابطه با تاریخ ایران بسازند و گفتند، من براتون میخونم، ایشون گفتند به طور حتم اثری در ارتباط با تاریخ ایران خواهم ساخت. میخواهم قیام کنندگانی که حدود 60 سال قبل سعی کردن کشور را نجات دهند به تأثیر بکشن. سال 1953 میلادی دولت مصدق، نخست وزیری که قهرمان ملی در ایران خوانده می شود، با ابتکار سازمان CIA سقوط کرد. سپس نظام استبدادی شاه پهلوی که تحت حمایت و پشتیبانی آمریکا قرار داشت قدرت گرفت و مخالفت با چنین وضعیتی به انقلاب اسلامی 1979 میلادی منتهی شد. من این خبر رو از سایت million.org و سایت های دیگری، سایت های مختلف زیادی، یعنی رفتم دیدم این خبر رو در سایت های مختلفی گذاشتن و همچنین در سایتی که آقای اصغر فرهادی گویا به طور رسمی در فیسبوک دارن هم این خبر اومده بود. خیلی ناراحت شدم از این مسئله و امروز برنامه‌ام رو با امیل زولا آغاز میکنم. امیل زولا نویسنده بزرگی که من خودم در کودکی، در واقعا حدود فکرم 10-11 سالم سن بود، کتاب ژرمینالش رو خوندم و کتاب ژرمینالش من رو به در اون کودکی خیلی روم تاثیر گذاشت. در واقع وضع اسفناک کسانی بودش که در اروپا در معادن کار میکردن و در فقر مطلق زندگی میکردن و امیل زولا وجدان من رو در اون کودکی بیدار کرد و من تا به امروز انسانی هستم که به سوسیال دموکراسی، به عدالت اجتماعی باور دارم. امیل زولا در پایان قرن 19 وجدان بیدار ملت فرانسه و شاید اروپا بود. امیل زولا در جریان به آلمانی نام رو درایفوس میگم، خورده نگیرید که من نام این شخص رو به لهجه آلمانی میگم. جریان چی بود؟ در 4 ژانویه 1895 یک افسر فرانسوی یهودی تبار رو به نام درایفوس رو در یک دادگاه نظامی به جرم خیانت به کشور فرانسه محکوم میکنن
تمام درجات نظامی رو ازش میگیرن و او رو تبعید میکنن. حدود 2 سال بعد افشا میشه که این اسنادی که بر ضد درایفوس آورده بودند تقلبی بوده و کار یه سری از افسرانی بوده که در بسیار فاشیست بودن، مخالف دموکراسی در فرانسه بودن، با لیبرالیسم در فرانسه مخالف بودن، آنتی سمیت و ضد یهود بودن. کلن میخواستن با دادگاهی کردن درایفوس نه فقط او رو بلکه جامعه لیبرال فرانسه رو، کسایی که خواهان یک نظم جدید در فرانسه بودن، رو زیر سوال ببرن. 2 سال بعد وقتی این اسناد بیرون میاد که این اسناد دروغین بودند، اونجا امیل زولا صدای خودش رو بلند میکنه و در نامه معروفی که در 5 ژانویه 1898 به رئیس جمهور فرانسه مینویسه، که این نامه جز مهمترین نامه های سیاسی در تاریخ کشور فرانسه محسوب میشه و اروپا، و روشنفکری و ژورنالیسم را به اصطلاح به عنوان ستون چهارم قدرت در یک کشور مدرن و دموکراتیک اون را بیانش میکنه و اصلا به عنوان میشه گفت شاید این نامه‌ای که امیل زولا نوشت رو میشه بنیاد ژورنالیسم در ژورنالیسم مدرن و روشنفکری مدرن در قرن 20 نامگذار، چون در پایان قرن 19 این رو نوشت و تأثیر بسیار زیادی درباره نقش ژورنالیسم و کلن نقش روشنفکری و جریان روشنفکری در قرن 20 بازی کرد. من امروز با آقای اسخر فرهادی میخوام مطلبی رو بگم و صحبتی که میکنم نگاه هم به نامه که امیل زولا به رئیس جمهور فرانسه نوشت. این نامه رو دوستان میتونن خودشون برن پیدا بکنن در اینترنت، دست بخونید این نامه امیل زولا رو. و قسمتی که الان برای شما میخونم اقتباسی است از نوشته امیل زولا به رئیس جمهور فرانسه و این بار روی سخن من با آقای اسخر فرهادیه و امثال اسخر فرهادی ها، روی سخن من به اون پژوهشگران و محققین به اصطلاح تاریخه، روی سخن من با جبهه ملی ایران، روی سخن من با اصلاح طلبان، روی سخن من با چپ کلاسیک ایرانه. و امروز دیگه خودم رو سانسور نمی کنم، چون امیل زولا هم خودش رو سانسور نکرد. جملاتی که میارم نشأت گرفته از نامه امیل زولاست و با اجازتون اون رو میخوام براتون بخونم. و درد دلم از اینجاست، این رو هم بگم، آقای اسخر فرهادی در این مملکت فحشا قوقا میکنه، در این مملکت فقر قوقا میکنه، در این مملکت اعدامها بیداد میکنن، در این مملکت زندانها پر از بیگناهند و شما کاری جز این ندارید که سینه زن کربلای دروغین 28 مرداد بشی؟ چیزی که دل من رو درد آورد یک جمله دیگر آقای فرهادی بود و دلیل شد که امروز به امیل زولا پناه ببرم و امیدوارم شما بینندگان و شنوندگان اگه صدای من رو میشنوید به من خورده نگیرید که امروز دلم خونه. آقای اسخر فرهادی برمیگرده پس از این حملاتی که به محمد رضا شاه پهلوی میکنه، اون هم به نام مصدق، در زیر درفش کربلای دروغین 28 مرداد، برمیگرده این رو میگه، میگه با روی کار آمدن دولت روحانی رئیس جمهور جناح میانه رو امید در سینمای ایران فواران کرده است. آقای اسخر فرهادی به محمد رضا شاه پهلوی میگه مزدور بیگانه. به محمد رضا شاه، براتون خوندم در اون مصاحبه، به محمد رضا شاه پهلوی میگه مزدور بیگانه، مستبد و آدم کش، و برمیگرده میگه دولت روحانی امید سینمای ایران است، با آمدن آخوند روحانی رئیس جمهور میانه رو از به قولشون امید در سینمای ایران فوران کرده است. من امروز این نوشته رو به آقای اسخر فرهادی و به تمام اون کسانی که من نامشون رو فسیل 57 گذاشتم تقدیم میکنم و صدای و
به امیل زولا پناه میبرم، چون که از دید من امروز محمد رضا شاه پهلوی همان رایفوسه که در بیدادگاه های افرادی مانند فرهادی و شرکا چندین ده است با اسناد جعلی و دروغین محاکمه میشه، ولی اونها با محمد رضا شاه پهلوی در اصل کاری ندارن. محمد رضا شاه پهلوی زیر خاکه و مرده، هم مصدق از دنیا رفته هم محمد رضا شاه. مشکل اونها با من و امثال منه، با کسانیه که از ایرانگرایی و مکتب ایران شهری از اون دفاع میکنن، برای کسانی است که از حقوق زنان دفاع میکنن به یاد محمد رضا شاه که به زنان حق رأی داد. مشکل اونها با من و امثال منه که کوروش بزرگ رو دوست داریم و داریوش رو. برای ما ایران با قادسیه و آمدن اسلام آغاز نمیشه، برای ما ایران با سخنان اشو زرتشت آغاز میشه. مشکل اصغر فرهادی ها با اینه و من امروز جلوی خودم رو دیگه نمیگیرم و امروز با اجازتون این نوشته رو میخونم. من اقتباسم از امیل زولاست. امیل زولا همیشه به رئیس جمهور فرانسه چندین نکته رو میگه، میگه شکایت دارم یا محکوم میکنم. من نخواستم محکوم کنم رو ترجمه کنم، من میگم شکایت دارم. من شکایت دارم آقای اصغر فرهادی از شما هنرمندان و هنرمند نمایان که مدافع ارتجاع و دروغ‌های استعمار شده اید. چندین دهه است که پلیدترین و زننده ترین تهمت‌ها را به عاشق‌ترین‌ها به ایران زده اید. شکایت دارم از شما نویسندگان، نویسنده نمایان که سال‌هاست با اینکه مدارک و اسناد شهادت می‌دهند که کربلای 28 مرداد شما دروغین بوده است، این اسناد و مدارک را سانسور کرده اید و بی اعتنا به واقعیت‌های تاریخ ایران در راه استعمار و ارتجاع گام برداشته اید و در این توهمات ایدئولوژی خود واقعیت و راستی را قربانی کرده و نسل سوخته من در این قربانگاه زندگی خود را از دست داده است. من عزیزان من، بینندگان من، من رو ببخشید که دلم پر از خونه. من شکایت دارم، من به عنوان یک نسل سوخته شکایت دارم از این به ظاهر محققین و پژوهندگان، از این به ظاهر استادان دانشگاه که با تحریف تاریخ و بی‌اعتنایی به شواهد و مدارک تاریخی در کنار استعمار و بیگانگان در دفاع از ارتجاع مذهبی به کاملا بی‌طرفی رو کنار گذاشتند و برای خود، و این جمله رو دوستان عزیز دقیقا از نامه امیل زولا ترجمه کردم، و برای خود در تاریخ جز شر نشانی باقی نگذاشتند. من شکایت دارم از این گزارش های دروغین، از این افراد که با گزارش های دروغین خود صحنه سیاسی ایران را به یک قربانگاه حقیقت تبدیل کردند. آنها فقط می توانند خود را در برابر من و نسل سوخته من تبرئه کنند که اگر یک مدرک پزشکی برای ثابت کردن نابینایی خود ارائه دهند، وگرنه به هیچ گونه نابینایی آنها را در برابر حقایق و مدارک و شواهد تاریخی نمیتوانم ببخشم. بینندگان عزیز، من و این باز هم اقتباس از نامه امیل زولاست، بسیاری از این افراد را هرگز ندیدم، نفرت یا کینه شخصی با هیچ کدامشان ندارم، اما برای من این افراد نشانی از آن بیماری هولناکی هستند که در جامعه ما بیداد می کند و آن بیماری دروغ پردازی و دروغ دوستی است. آنچه من امروز در این رسانه انجام می دهم تلاشی است برای اینکه عدالت و راستی را نگهبان باشم. آرزوی من نور است، آرزوی من نور است.
به نام انسانیت و به نام ایرانگرایی، به نام کشوری که عاشقشم، به نام کشوری که لیاقت آن کشور نور است، راستی و حقیقت. لیاقت کشور من بینندگان عزیز، این ویرانکره، ویرانکده، این ویرانسرای امروز نیست. با تبر دروغ، با تبر تملق به دروغ پردازان ریشه این مملکت زدن و نام خودشونو هنرمند و کارگردان سینما، نام خودشونو نویسنده، نام خودشونو پژوهشگر و استاد دانشگاه گذاشتن. من در زمانی که از مدتی که در تلویزیون اندیشه هستم درباره 28 مرداد صحبت نکردم. مشکل من در این رسانه نه 28 مرداده نه مصدق و شاه، ولی من یکی دیگه اجازه نمیدم در کشوری که در امسالش آقای روحانی 300 و چند نفر رو اعدام کرد، فقط آقای اصغر فرهادی بیاد برای خوشخدمتی به درگاه روحانیت آخوندی به ما مژده بده که درباره کربلای 28 مرداد میخواد تعزیه بسازه. و این بازی رو دوستان عزیز یک بار برای همیشه باید در این مملکت پایان داد. آقای اصغر فرهادی، امید در سینمای ایران با آقای حسن روحانی فوران نزد. امید کلن برای ملت ایران آقای اصغر فرهادی با طلوع رضا شاه بزرگ، با انقلاب سفید شاه و مردم محمد رضا شاه پهلوی فوران زد. آقای اصغر فرهادی، شما که فیلم میسازید و هنرپیشه های زن شما باید لچک سرشون کنن، شما به جای اینکه بیاید به محمد رضا شاه پهلوی فحاشی کنید به خاطر اینکه آخوندها و اون آمریکاییایی که پول دادن به خمینی که انقلاب کنه اونها رو خوشنود کنید بیشتر بهتون جایزه بدن، به خاطر احترام به همون هنرپیشه های زنی که در فیلمتون بازی میکنن، یه بارم اگه شده جرأتتون رو داشتید که از آزادی زنان در دوران پهلوی صحبت میکردید. بینندگان عزیز، من دلم خونه و خسته شدم، با تمام وجودم میگم ملالم از این همه ناجوانمردی و بیگانگی، ملالم. نمیدونم چرا هر کسی که از مملکت ما در خارج جایزه میگیره این گونه عذاب در میاد. اکبر گنجی به جایزه نمیدونم نویسندگی میدن، میره اصلاح طلب میشه، هرچی از دهنش در میاد به پرچم میشه و خوشید میگه. خانم شیرین عبادی به جایزه نوبل میدن که ما نمیدونیم خانم کی بود، میشه مدافع تام حکومت اسلامی و مصاحبه میکنه میگه آزادی زنان در جمهوری اسلامی بیشتر از زمان شاه بود. اونم خانم مرجان ساتراپیه که برای فیلم پرسپولیسش که زننده ترین دروغ‌ها رو درباره دوران پهلوی و نه تنها دوران پهلوی، در عکس اول اون کتاب انیمیشنش، ببخشید کتاب کمیک بهش میگن، کتاب نقاشی که به نام پرسپولیس درست کرده بود، من یه روزی در برنامه هامون تصاویر رو به شما نشون میدم، حتی به هخامنشیان هم توهین کرده بود، به جایزه فیلم میدن در فرانسه، جایزه فستیوال کان رو، و این بار آقای اصغر فرهادیه. گویا در این مملکت شما باید به پهلوی ها فحاشی کنی یا به هخامنشیان تا به شما جایزه بدن. اینجا صحبتی رو میخوام از استاد میتفتروس برای شما عزیزان بیارم و ایشون یک نوشته ای رو داشتم، من امیدوارم که بتونم این رو برای شما عزیزان، بله، استاد میتفتروس یک صحبتی دارند و من با اجازتون این رو میخونم. این رو در 1386-2007 این رو بیان کرده بودن و من امروز به یاد از نوشته ایشون میخونم تا بدونن عزیزان مشکل کجاست. میگه باز هم کربلای 28 مرداد و تکرار افسانه هایی که تاریخ 50 ساله اخیر را سیاه کرده است. روزی که متاسفانه کوشش میشود تا فاجعه هولناک سینما رکس آبادان در پرتو آن فراموش شود. پس از گذشت 50 سال
سازمان CIA هنوز از افشای اسناد مربوط به این رویداد مهم خودداری می‌کند، در حالی که اسناد مربوط به کودتاهای مهم و خونباری مانند کودتاهای اندونزی، گواتمالا، شیلی و غیره مدت هاست که از آرشیو سازمان CIA خارج شده و اینک در دسترس همگان قرار دارد. این پرهیز و بعد ادعای عجیب مسئولان سازمان CIA مبنی بر اینکه تمام اسناد مربوط به رویداد 28 مرداد سال 32 در آتش سوختند، آیا نشانه آن است که در آرشیو سازمان CIA اساساً چیز مهمی وجود نداشته است؟ بعد در این باره سخن ریچارد هلمز، رئیس اسبق سازمان CIA در مصاحبه تلویزیونی بسیار قابل تأمل است، با BBC بسیار قابل تأمل است. CIA در 1961 در عملیات خلیج خوکا علیه کوبا شکست خورده بود و میخواست به نوعی پیروزی خود را نشان دهد تا بتواند بودجهش را که موجودیتش با آن بستگی داشت توجیه کند. برای این مقصود سازمان CIA به نقش ناچیزی که در ایران ایفا کرده بود توسل جست. CIA با این اقدام تاریخ را جعل کرد، افکار عمومی آمریکا را منحرف ساخت و زمینه دشمنی بین مردم ایران و آمریکا را که برای دو نسل از دوستان نزدیک و متحد هم بودند فراهم ساخت. اینها رو ریچارد هلمز رئیس اسبق CIA گفته بود. عملیات خلیج خوکا و ضرورت جعل پیروزی برای سازمان CIA تا بتواند بودجهش را که موجودیتش با آن بستگی داشت تامین کند، مسئله ای است که امروزه حتی مورد تایید برخی از پژوهشگران مصدقی نیز میباشد. درباره شخصیت‌های تاریخ معاصر بعدشون میگن من یعنی آقای میتفتروس فکر میکنم که تمام روایت ها و رویدادهای های مربوطه به این دوران را باید از نو بازخوانی و ارزیابی کرد تا بدون از عواطف سیاسی ایدولوژیک و کیش شخصیت پرستی نکات ناگفته و نادیده مورد توجه و بررسی قرار گیرد. به عنوان نمونه در عکس ها و اسناد حزب توده چنین ادعا میشود که شعبان جعفری و یاران او در سرنگون کردن دولت مصدق در 28 مرداد نقش داشتند، بیان که توضیح داده شود که در گرمای 40 درجه 28 مرداد شعبان جعفری و یاران او چرا با لباس زمستانی به میدان آمده و سرگرم کودتا شدند. من خودم در یکی از برنامه‌ام در یک تلویزیون دیگری این عکس‌ها را نشون دادم که عکسایی که این آقایون در آمریکا و در رسانه‌های دیگر ادعا می‌کنند مال 28 مرداد، همه مردم با کت و پالتو و پولیور اومدن در گرمای 28 مرداد. سربازانی که نشون میدن همه کت زمستونی و پالتو و چکمه زمستونی در 28 مرداد تهران. و یکی از این آقایون پژوهشگر یک بار این رو سوال نکرد که مگه میشه مردم با در 28 مرداد با پالتو زمستونی به خیابون برن، و کسی نگفت که این عکس ها مال 28 مرداد نیست. از این گذشته می‌دانیم که شعبان جعفری تا شامگاه 28 مرداد در زندان شهربانی دولت مصدق محبوس بود و وقتی از زندان آزاد شد که از سقوط قطعی دولت مصدق در اوایل بعد از ظهر 28 مرداد ساعت‌ها گذشته بود. لذا شعبان جعفری زندانی چگونه می‌توانست نقش تعیین کننده‌ای در بسیج اراذل و اوباش و سقوط دولت مصدق داشته باشد؟ دوستان من همه رو نمی‌خونم، فقط خواستم بگم که آقای اصغر فرهادی و شرکا، کتاب های دکتر جلال متینی، علی میتفتروس، مهرام علیکی و و و دیگران رو چرا نمیخونید؟ چرا اسناد رو نمیخونید؟ چرا این اسنادی که از آقای ویلبر به اصطلاح اومده بیرون که من هم اونا رو مطالعه کردم درباره 19 آگوست و 18 آگوست که بعد عملیات انجام بشه یک دونه سند وجود نداره؟ ما مثلا سند داریم مال دو ماه قبل، سه ماه قبل نشستن تو اتاقای بسته نقشه میکشن که یه کاری خواهیم کرد، ولی یک دونه سند تا به حال نتونستن به ما ارائه بدن که در 28 مرداد کاری انجام داده باشه. دوستان عزیز، من اصلا حوصله ندارم وارد این بحثا بشم. دل من از این به درد اومده که در 100 سال گذشته و امروز این رو میخوام به شما بگم که هنرمند نمایان، نویسنده نمایان، روشنفکر نمایان ایرانی متاسفانه اکثریتشون در خدمت ارتجاع آخوندی، ارتجاع مذهبی بودن و این مسئله تا به امروز ادامه داشته. من خواهش میکنم از کارگردان عزیزمون تصویر شماره 1 رو آماده کنن و میخوام این پرسش ها رو امروز مطرح کنم. در فکر کنم 20 خوده دقیقه هنوز وقت داریم. کارگردانم اگه لطف کنن تصویر شماره 1 رو آماده کنن
با هم به تصویر شماره یک میخوایم نگاه کنیم. تمغی از دوران احمد سلطان قاجاره. این تمغ رو انگلیس ها زدن و اینا یادشون رفته که جنوب ایران در دست انگلستان بوده. اگه لطف کنی تصویر شماره یک رو با هم نگاه کنیم. به این تصویر با هم نگاه میکنیم. شهر بوشهر under British occupation، یعنی این تمغ رو که زدن روی نامه، اون انگلیسی مستعمر استعمارگر روش نوشته شهر ایران، جنوب ایران تحت اشغال انگلستان. سپاس از این تصویری که گذاشتید. اون موقع سپاس از تصویر کارگردان عزیز. اون موقع برمیگردند به من و شما میگن این همین روشن فکر نمایان میگن رضا شاه انگلیسی بود، و برمیگردن تو برنامه هاشون میگن احمد سلطان قاجار دموکرات و نمیدونم آزادی خواه بود. واقعیت اینه، واقعیت اینه. همین آقایون فرهادی ها و شاملوها، آقایون پژوهندگان و استادان، نویسندگان و روشن فکر نمایان که به رضا شاه انگلیسی میگفتن، یادشون باشه زمان احمد سلطان قاجار. من با آقای مصدق هیچ وقت توهین نمی کنم، ولی یادمون نره نصرت الدوله قاجار پسردایی آقای محمد مصدق وزیر خارجه وثوق الدوله بود که قرارداد استعماری 1919 رو امضا کرد و ایران را رسما تحت الحمایه انگلستان قرار داد، و آقای محمد مصدق یک نامه ازش پیدا نمی کنید که در این رابطه چیزی گفته باشه و شکایت کرده باشه. دفعه دیگه که تلویزیون بی بی سی رو نگاه میکنید، و این بار نام میارم، آقای مسعود بهنود سال قبل میشینه در 8 مارس روز جهانی زن و اعلام میکنه زن ایرانی نمادش خانم مریم کیانوری یا همون مریم فیروز، دخترداری آقای مصدقه. یادمون نره این مریم کیانوری خواهر همون نصرت الدوله فیروزه که قرارداد استعماری 1919 رو امضا کرد، و در همون جا خانم کیانوری اعلام میکنه که افتخار میکنه به برادرش. یادمون نره این رضا شاه بود که پایان داد به قرارداد 1919. این رضا شاه بود که پلیس جنوب که پلیس انگلیسی بود رو از ایران بیرون کرد. این رضا شاه بود که نفت رو به ایران برگردوند، آقای اصغر فرهادی، چون بدون خوزستان ما نفت نداشتیم و خوزستان رسما از ایران جدا شده بود، و در خوزستان انگلیسی ها برای شیخ خزعل به نام شیخ عربستان تمر می زدند. این رضا شاه بود که نفت رو به ایران برگردوند. این رضا شاه بود که برعکس روانشاد آقای محمد مصدق اولین کسی بود که به قرارداد دارسی اعتراض کرد و قرارداد دارسی رو در آتش سوزانید. و این محمد رضا شاه پهلوی بود که در 1960 با راه انداختن اوپک، کارتل نفتی تولید کنندگان نفت، تونست نفت رو به معنای واقعی ملی کنه. یعنی چی ملی کنه؟ شما میتونی کشاورز باشی بگی زمین مال شماست، ولی گندمی که میکاری حق فروشش، حق انتقالش، قیمت گندم، چقدر شما اجازه داری گندم بکاری، همه چیش دست بیگانه باشه، به اون گندم نمیگن ملی. این محمد رضا شاه بود که با راه انداختن اوپک در 1960 و اولین رئیس اوپک یک ایرانی بود، اومد و تمام آنچه که به نفت مربوط میشد رو مال ایرانی کرد، و اون واقعی که ما تونستیم قیمت نفت رو تعیین کنیم در 1971 و 1973، محمد رضا شاه پهلوی قیمت نفت رو 11 برابر کرد در جهان، و همین آمریکا و همین انگلیسی که در صدای آمریکا و در بی بی سی به محمد رضا شاه بدترین دشنام ها رو میدن، به ورشکستگی اقتصادی افتادن به گونه ای که در اولین نامه ای که دولت انگلستان به مهدی بازرگان رئیس دولت خمینی نوشت، آقای اصغر فرهادی از مهدی بازرگان خواهش کرد که اجازه بده دولت ایران بهره قرضها رو امسال دولت انگلستان دیگه پرداخت نکنه. چرا انقدر ورشکسته که نمیتونه حتی بهره قرضهایی که به ایران داره پرداخت کنه؟ میدونید چرا؟ چون به خاطر اقدامات محمد رضا شاه پهلوی. برید اینها رو سرچ کنید که ورشکستگی اقتصادی آمریکا و اروپا به خاطر بالا رفتن قیمت نفت به دست محمد رضا شاه پهلوی
زمینه ساز 1979 شد یا نه. به همین دلیله، به همین دلیله که صدای آمریکا و بی بی سی تا به امروز این گونه درباره کربلای دروغین 28 مرداد صحبت میکنه. آقای اصغر فرهادی، من امروز یک کلیپی رو آماده کردم و میخوام این رو با اجازتون نشون بدیم، کلیپ شماره 5 رو. حیف که وقت برنامه من باز داره به پایان میرسه، نمیدونم، ای کاش. کلیپ شماره 5 رو داریم کارگردانمون آماده میکنن و من امروز با آقای اصغر فرهادی میگم به احترام اون زنانی که در فیلم های شما مجبور به گذاشتن لچک روی سرشون هستن و حق آزادی پوشش، انتخاب پوشش رو ندارن، این کلیپ رو نگاه کنید و از خودتون شرم کنید. در ایرانی که زنان و دخترانش از آزادی ها محرومن، کودکانشون مجبور به کار کردن هستن، در روستاهای ما بچه های ایرانی در آتش می سوزند چون اون مدرسه ها بخاری های خراب دارن، در کشوری که اعتیاد قوقا می کنه، در کشوری که جوانانش در کهریزک بهش تجاوز میشه، آقای اصغر فرهادی و امثال شما شرم کنید. به جای اینکه به محمد رضا شاه پهلوی حمله کنید، درباره این چیزا صحبت کنید. با هم میریم کلیپ شماره 5 رو نگاه میکنیم، از محمد رضا شاه پهلوی میشنویم که داره از حقوق زنان دفاع میکنه و به ارتجای سرخ و سیاه حمله میکنه. با هم کلیپ شماره 5 رو میبینیم و برمیگردیم. هشتم اسفند ماه 2536، در پیشگاه اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر و اولیاحضرت شهبانوی ایران، 16مین سالگرد اعطای حقوق سیاسی به زنان ایران در مجموعه ورزشی آریامهر برگزار می‌گردد. زنهای کارگر، کشاورز، خانه‌دار، من و غیر رو در اینجا ذکر کردن اظهار امتنان بنمایم. عده کمی بین شما به خاطر دارم که وضع نه فقط زن، بلکه وضع زن و مرد و مملکت ایران قبل از سنه 1299 شمسی چه بود؟ آنهایی که به یاد دارند می دانند که این مملکت به جز اسمی چیزی از آن باقی نمانده بود. مناطق مختلف مملکت در تحت سلطه و استیلای خارجیان متعدد. شاهنشاه سپس با اشاره به موقعیت استثنایی زن ایرانی در تاریخ معاصر و روز 17 دی ماه 2494، روز کشف حجاب به فرمان پهلوی اول، چنین یاد می‌کنند: در تمام مدت اشغال، خودستایی نمی‌کنم، مسلماً یه عده‌ای بودن که دلشون خون بود، یه عده‌ای بودن که شاید به طور انفرادی با خارجی مبارزه می کردن، ولی قطعا من بودم که در مقابل خارجی مقاومت کردم. این ننگ زائل شد. نصف جمعیت مملکت ایران مثل دیگر جمعیت ایران وارد اجتماع شد، مسئولیت ها را قبول کرد. شاید خودش کاری در این راه انجام نداد، ولی شرافتمندانه مسئولیت ها را قبول کرد، برای اینکه تمام زنهایی که ما در کارهای مسئولیت دار میبینیم، اون کارشان را با شرافت و نزاکت و انضباط انجام میدهند. البته دشمنهای قسم خورده ایران، اتحاد نامقدس سرخ و سیاه، میل دارد که جمعیت مملکت نصف بشود و نصفی که نه فقط به درد نخورد،
بلکه انگل اجتماع باشد و مادرانی باشند که در روح و فکر فرزندانشون خاک مرده بپاشند. بینندگان عزیز، من چون وقت برنامه داره پایان میرسه خیلی سریع مطالبی رو به شما عرض میکنم با اجازتون. کارگردانمون تصویر شماره 2 رو لطفاً آماده کنن و هنگامی که آماده شد این رو پخش کنن. بینندگان عزیز، من فکر میکنم که زمان اون رسیده که پاسخ به این مسائل داده بشه. من هفته دیگه احتمال سپاس این تصویر رو بذارید باشه، خواهش میکنم. هفته دیگه امیدوارم بتونم بانو دکتر مهران ملکی، پژوهشگر تاریخ و این بانوی واقعا دانشمند رو در برنامه خودم داشته باشم و این موضوع رو هفته دیگه ما ادامه خواهیم داد. این چون وقت برنامه من خیلی کمه و نمیرسم همه مطالب رو بگم، از بانو دکتر مهران ملکی خواهش خواهم کرد که لطفا این تصویر رو دوباره بذارید کارگردان عزیز که با هم صحبت کنیم. این تصویر رو با هم مشاهده میکنیم. این یکی از اولین مدارس مختلط در دوران رضاشاه، مدارسی که دختران و پسران ایرانی میتونستن آقای اصغر فرهادی با هم در کنار هم آموزش ببینن. سپاس از این تصویر. تصویر دیگه ای که برای شما فرستادم و کارگردانمون سپاس آماده برامون خواهن گذاشت، تصویر شماره 4ه و این تصویر رو من برای این به شما پخش میکنم، اگه امکان داره پخش کنیم. در این تصویر شماره 4 عزیزان من، شما آقای حسین فاطمی رو میبینید در مزار امام سوم شیعیان در کربلا. من به اعتقادات مذهبی کسی کار ندارم، ولی من اینو به اون پژوهشگران و استادان تاریخ در فلان دانشگاه میگم، اگه دست از این دروغ بر ندارید و زیر نام روانشاد مصدق دست از حمله به محمد رضا شاه پهلوی بر ندارید، از این اسناد ما زیاد داریم. خواهش میکنم آقای کارگردان تصویر رو بذارید باشه، من خودم خواهم گفت که بردارید. خواهش میکنم لطف کنید تصویر شماره 4. خواهش میکنم. شما که میاید دوستان بعضی میشینید میگید شاه اسلام پناه بود چون رفته بود مشهد پلو امام رضا، اینم آقای حسین فاطمیه، سخنگوی دولت روانشاد محمد مصدق. اگه این بازی رو میخواید ادامه بدید، این بازی به جای خوبی ختم نخواهد شد. سپاس از این تصویر کارگردان عزیز. زمان اون فرا رسیده که تاریخ رو بدون تعصب مشاهده کنیم. در این چون برنامه هم 2-3 دقیقه دیر شروع شد، بکنم هنوز 7-8 دقیقه وقت داریم. در این 7-8 دقیقه دوستان یک جمع‌بندی خواهم کرد و ادامه صحبت‌ها رو هفته دیگه با کمک بانو دکتر مهران ملکی ادامه صحبت خواهم داد. ایرادی که من از نویسندگان، از این هنرمند نمایان، روشنفکر نمایان دارم اینه که در 100 سال گذشته همیشه و همیشه در کنار ارتجاع آخوندی بودن. من امروز سوال دارم، من امروز شکایت میکنم، مثل امیل زولا که شکایت کرد من هم شکایت میکنم. من شکایت میکنم از جبهه ملی ایران، من شکایت میکنم از جبهه ملی ایران که به نام محمد مصدق بشارتنامه نوشت برای خمینی. من شکایت میکنم از هواداران روانشاد مصدق که بشارتنامه نوشتن و اعلام کردن خمینی میآید، مردی که ندای مبارک رهایی و بانک خوش آهنگ استقلال است، مردی که نشانه آزادی انسان با ایمان علیه فساد و باطل و خفقان است. خمینی میآید، مردی که وجودش تجسم همه آرمانهای یک ملت تاریخی است و تخم آرزوهای همه ملل کوفته جهان، مردی که هستیش قانون آزادی است. همه رو نمیخونم چون وقت برنامه کمه. من شکایت میکنم از احمد شاملوها که به جای اینکه به ارتجاع آخوندی حمله کنن، درباره نوروز، اونم پیش از افتضاح 57، ایشون میگن درباره نوروز، میگه من هرچه فکر میکنم به این نتیجه میرسم اگر این روز به مناسبت فاجعه‌ای جشن گرفته شده که 2500 سال بر خلقهای ایران گذشته، نه فقط مطلقا جشن گرفتن ندارد، بلکه بهتر است به عنوان نامبارکترین روز تاریخ ایران، روز عزای ملی اعلام شود. آقای احمد شاملو به جای اینکه با عاشورا و تاسوعا حمله کنند، عین همون صحبتها رو میکنند که خمینی میکرد. من اعتراض دارم و من شکایت میکنم از محمود دولت آبادی. من از محمود دولت آبادی شکایت میکنم که 6 سال قبل به مسجد امیرالمؤمنین رفت و میر حسین موسوی رو قاتل
زندان‌های 67 رو یا رقار خمینی رو به عنوان امید ملت ایران خطاب کرد و از مردم ایران خواست که به موسوی رأی بدن. آقای دولت آبادی ولی کتاب کلونل رو می نویسه و به محمد رضا شاه و ارتش ایران حمله می کنه. من شکایت دارم از احسان طبری، تئوریسین جناح چپ ایران، که اعلام می کنه درباره انقلاب اسلامی، اعلام میکنه که این انقلاب امید تمام ملت‌های جهان سومه. من شکایت دارم از نورالدین کیانوری‌ها و امثال احسان طبری‌ها که میان و در کنار ارتجاع آخوندی قرار میگیرن و امروز اون احسان طبری که براتون میخونم میاد در دهه 60 حدود 3-4 سال گذشته از جمهوری اسلامی میاد میگه بسم الله الرحمن الرحیم، بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین. احسان طبری تئوریسین حزب کمونیست توده ایران میگه اسلام جمهوری اسلامی را به حق اسلام راستین و انقلابی نام دادند، زیرا که مختصات نوگرا و رستاخیزی انقلاب محمدی پس از 1400 سال فراموشی در این امواج قدرتمند احیا میشود. خانم آقایون، وقتی که من اینها رو میخونم میبینم این گونه، این روشنفکر چپش بود، اون شاعر چپش بود، این نویسندش دولت آبادیه، این سینماگرشه، از خودم میپرسم که تا کی باید نسل من سکوت کنه. و اینجا شجاع‌الدین شفا به زیبایی گفت در ایران فردای سپید آوران جایی برای این خفاشان نیمه شب وجود ندارد و ضحاکان ماردوش امروز خواه ناخواه جای خود را به کابه های ضحاک‌کش فردا خواهند سپرد. من عقیده دارم که این زمان به پایان رسیده که علی شریعتی ها و جلال آل احمد ها، جلال آل احمدش تراکتورهایی که در انقلاب سفید شاه و مردم به روستا فرستاده شده بودند رو دشمن ملت ایران خطاب کرد و اونها رو گفت وسائلی است که طاغوت آورده تا فرهنگ ایران رو شخ بزنه و خراب کنه. علی شریعتی میگه زن ایران باید فاطمه وار زندگی کنه. من به هیچ عقیده مذهبی نمیخوام توهین کنم، ولی من آرزوی بهتری برای دخترای ایرانی دارم تا اینکه در 9 سالگی به ازدواج برن و در 18 سالگی بعد از زایش چندین بچه از دنیا برن. من آرزوی بهتری برای زن ایرانی دارم از علی شریعتی. احسان طبری و کیانوری ها، از آقای سنجابی و مهدی بازرگان یاران مصدق، حرفایی که برای خمینی زدن. و من امروز میخوام اینو بگم، اونهایی که مخالف پهلوی بودن اول برن تاریخ زندگی سیاسی خودشون و استادانشون رو یک بار مرور کنن، بیان برای اونها فیلم بسازن و از خودشون انتقاد کنن و سعی نکنن تمام دشمنی ها و اشتباهات و خلافکاری های خودشون و استادانشون و احزاب و سازمان های سیاسیشون رو در زیر یک افسانه دروغین پنهان کنند. خیر آقای اصغر فرهادی، خیر جبهه ملی ایران، خیر کسانی که در سال 57 کنار خمینی بودید و از روحانی ها، خاتمی ها، رفسنجانی ها دفاع کردید، از خمینی ها و خامنه ای ها، ای کسانی که دوران زیبایی و پیشرفت ایران را در سال 57 خاتمه دادید، خیر. سال 57 نتیجه کربلای دروغین 28 مرداد نبود، بلکه نتیجه دشمنی شما با پیشرفت، نتیجه دشمنی و ترس شما از پیشرفت ایران بود، نتیجه دروغ‌های امثال رضا براهنی‌ها بود که رفت در کنگره آمریکا گفت در زندان‌های شاه ما را به آدمخواری مجبور می‌کردند، نتیجه دروغ شما خانم مرجان ساتراپی و امثال شما درباره سینما رکس بود که گناه شاه انداختید، نتیجه دروغ‌های تلویزیون بی بی سی بود درباره میدان ژاله که من در برنامه‌ای که با سرهنگ طهماسبی داشتم، ایشون ثابت کردن با مدارک که میدان ژاله دروغ بود. نتیجه دروغ‌های آقای محمد نوریزاد بود که خودش اعتراف کرد دروغ گفته. نتیجه دروغ‌های گنجی‌ها بود که خودش اعتراف کرد که دروغ گفته. نتیجه دروغ بود. نتیجه خیانتتون به ملت ایران بود. و امروز میخواید پس از 30 سال جنایت در جمهوری اسلامی، اعدام و کشتار، بیاید و اشتباهات خودتون رو روش نقاب بزنید و بگید تقصیر 28 مرداد بود، یک دروغ تاریخی. خیر، من افتخار میکنم و این رو میگم که شما
با دروغ‌هایی که میگید شریک جرم آخوندها در ایران هستید و من افتخار میکنم بگم که امروز در این برنامه‌ام در پایانش درود میفرستم به روان پاک رضا شاه بزرگ، درود میفرستم به روان پاک محمد رضا شاه پهلوی آریامه، درود میفرستم به روان پاک همه اونهایی که در دفاع از درفش ایران زمین جون دادن، برای آزادی ایران فحش‌ها رو خوردن، تهمت‌ها رو به جان خریدن ولی به دشمن خودشون رو تسلیم نکردن، درود میفرستم به روان پاک تیمسار رحیمی‌ها و امیدوارم تا روزی که زنده باشم راه رحیمی تیمسار رحیمی رو ادامه بدم و از پادشاهم، پادشاه مظلومم دفاع کنم و اجازه نمیدم عسکر فرهادی ها از روحانی ها دفاع کنن و به شاه من حمله کنن، اجازه نمیدم تلویزیون هایی که پولش رو انگلیس و آمریکا میده از 28 مرداد صحبت کنن. اگه آمریکا و انگلیس دلشون برای مردم ایران سوخته بود در جنگ جهانی دوم این همه ایرانی رو نمی‌کشتن، قحطی را نمی‌انداختن تو ایران. اگه آمریکا و انگلیس دلشون برای مردم ایران سوخته بود 35 سال اسلحه و مهمات و تجارت با ایران نمی کردن. در یکی از برنامه‌های خودم به شما نشون خواهم داد معاملات بازرگانی و تجارتی که آمریکا در 30 سال گذشته از طریق شرکت‌های دیگری پنهانی با جمهوری اسلامی انجام داده. این پایان برنامه امروز من. هفته دیگه بینندگان عزیز با بانو دکتر مهران ملکی خواهیم بود و این بحث رو ادامه خواهیم داد. پاینده ایران، بدرود.